امیدوارم حالتون خوب باشه، خوش باشید و خرم، سلامت و تندرست و آرزو میکنم که کمتر گرفتاری و ملال داشته باشید. من ارادتمند شما هستم، ستار دلدار از شمال کالیفرنیا، از جنوب شهر سان فرانسیسکو، از به ایریا سیلیکون ولی، بر طریق شبکه جهانی تلویزیون پارس. فعلا این هفته دوشنبه چهارشنبه جمعه از ساعت 3 تا 4 بعد از ظهر و 9 شب تا 10 شب با شما هستم. قرار بود از امروز برنامه من، یعنی من خودم اعلام کردم که از ساعت 1 تا 2 بعد از ظهر روسا خواهد بود، دوشنبه چهارشنبه جمعه، که موکول شد به هفته آینده. از هفته آینده دوشنبه چهارشنبه جمعه از ساعت 1 تا 2 بعد از ظهر خواهد بود و کماکان شبها از ساعت 9 تا 10 شب در خدمت شما خانم ها و آقایان بسیار عزیز و محترم خواهم بود. خیلی خوب، این از ماضی آینده و از فعل آینده و نمیدونم جملات آینده و کلمات آینده. اما در حال چه خبره؟ در حال چندین خبر مهم هست. یه خبر که به هر حال اشتباهی، یه ناو ایرانی، ناو دریایی، در واقع یک ناوچه خودش رو ایرانی مورد اصابت موشک قرار. خبر بعدی در مورد تبادل زندانی هاست که معاون امنیت شورای امنیت ملی آمریکا طعنه زد به آقای ظریف که تو فقط حرف میزنی، اگه میخوای واقعا عمل بکنی زندانی ها عوض کن بیاد بکنی. مسئله بعدی در واقع کرونا است که تو آمریکا یه ذره فروکش کرده، نسبت در گذشته ها جان باختگان خیلی کم شده، روز به روز داره کمتر میشه و به 770 خورده ای رسیده که قبلا 2500 دلار در یه روز بود و مسائل متعدد و عدیده دیگه است که مهمش اهمش همین بود که من خدمت رو عرض کردم. اما بذارید که دیدم از کجا شروع کنم. حقیقتش اینه غیر از اینا یه بحث تازه هست برای من که نگاه کنم جمهوری اسلامی داره میره به سمت کارهایی که در واقع در رژیم گذاشته و شاه فقید کرده و امروز دلم میخواست در مورد اینا صحبت کنم، ولی که میدونم که خیلی از شما میخواد خبرهای روز اول داشته، ولی که اینم خبر روزه. بذار من اینجوری صحبت کنم، از همین که دلم میخواد و در نهایت اون کنه قضیهش اینی که خبر روز اینه که الان میخوام بگم. گفتم که اونایی که خدمتون عرض کردن چیزایی که همه وسایل ارتباط جمعی ایرانی و خارجی میخوان در مورد ایران صحبت کنن، از ناوچه صحبت میکنن، از زندانی ها صحبت که قرار به اصطلاح تعویض بشن، که حتما صحبت میکنم امروز در مورد شد و اینکه کرونا در ایران چطوره اونم صحبت میکنم. اما برای من مهمترین خبر اینه که جمهوری اسلامی داره پا جای پای کارهایی میکنه که شاه فقید کرده. مثلا بذارید امروز این خدمت رو هست کنید. امروز وزیر صنعت تعاون، مثلا صنعت معدن و تجارت از کار برکنار شد. چرا؟ به این دلیل. دقت بفرمایید، در رژیم گذشته، از زمان رژیم پادشاهی در ایران، ما یه وزارتخونه داشته به اسم وزارت بازرگانی که در واقع این کارا رو اون وزارت بازرگانی به اضافه کارهای دیگه انجام میداد. حالا اومدن چند تا وزارتخونه درست کردن، از جمله همین وزارتی که خدمتتون عرض کردم رو ارزش برکار کردن، برکنار کردن، وزارت صنعت معادن و تجارت. حالا میخوان بکنه برگردن بگن آقا نه، ما میخوام چند تا وزارتخونه رو که قبلا همش وزارت بازرگانی بود دو مرتبه بکنه وزارت بازرگانی و برگردیم به همون سیستم گذشته از نظر تجارت و صنعت و اینجور چیزا. در نتیجه این رئیس، این وزیر وزارتخونه آقای رضا رحمانی تقریبا مایل نبود این کارو بکنه و دوستش که همین سه تا وزارتخونه، سه تا به اصطلاح عنوان زیر نام وزارتخونهش بمونه، بخواد وزارت بازرگانی بشه. این در واقع معاون آقای روحانی به ایشون میگه که آقا باید این کارو بکنی، این مجلس اینو تصویب بکنه، برو تو مجلس و با اون وزیرایی که میتونیم مخالفت دارن میکنن، چیا بودن؟ وزیرایی که از آذربایجان بودن، از تبریز بودن، گفته تو برو با اونا صحبت کن که اونا رأی مخالف ندند و بذارن که وزارت بازرگانی درست بشه.
ایش گفتن اگه نکنی، میفهمیدن که این نمیخواد این کارو بکنه، داره لجبازی میکنه. گفتن اگه نکنی ما چیکار میکنیم، تو رو برکنارت میکنیم. گفت من نمیکنم، من رئیس مجلسم، من نفوذ دارم تو درجه ترقی داشته، سه دوره، دو دوره، سه دوره رئیس کمیسیون به اصطلاح چی بوده، رئیس کمیسیون صنایع و معادن مجلس بوده، نفوذ داشته و اینم نماینده خوشم آذریه تبریزیه. بنابراین گفته نه من نمی کنم، من نفوذ دارم تو مجلس، من چیکارم به مجلس بگم بکنید یا نکنید. خراب لابی همه جای دنیا میکنه، نکرده. پیش گفته خیلی خب ما تو رو بیا برو استعفا بده، خودت بدون که آبروریزی بشه بگی ما کنارش گذاشتیم، تو برو استعفا بده. گفته من از نظر شرعی صلاح نمیبینم که استعفا بدم، یعنی لازم نیست، از نظر شرعی دیدم دلیلی نداره من استعفا بدم، استفاده بیرونش کردن. حالا این لایحه هم در مجلس تصویب نشد، قبول نکردن که وزارت بازرگانی به وجود. خب از نظر ترکیب تجارتی دارن برمیگردن به زمان شاه، حالا این الان نشد، حالا مجلس دیگه تا جدید چند روز دیگه تشکیل میشه، خرداد الان نمیدونم 11 12 13 اردیبهشت 11 حالا تو ایران 12 آخر ما اون مجلسی جدید میاد، بالاخره این بحث ادامش خواهند داشت که بخواهن یه وزارتخونه بازرگانی درست کنن. یادتون اون موقع مثلا آقای مهدوی آدم آخرین وزیر بازرگانی بود، حالا یا آخری یا نزدیکای آخر. خب این یک شکل اومدن گفتن که کار جدیدی که میخوان بکنن در واقع اینه که میخوان سهام عدالت. آقای خامنه‌ای فرمودی که سهام عدالت رو در اختیار مردم بذارید. یعنی چی؟ یعنی تقسیم سود کارخانه ها. یادتونه در زمان شاه سهام سود سهام کارخانه ها رو به کارگرا میدادن، به کارکنا میدادن، یا اومدن تقسیم اراضی کردن، اراضی دولتی رو، اراضی سلطنتی رو، اراضی که دست مالکی بود اومدن به کشاورزا دادن. شد انقلاب سفید دیگه، تمام اصل قضیه اینا بود، اصلاحات ارضی و کارخانجات و اینا بود دیگه، کارخانجات ملی کنند و فلان. حالا آقای خامنه‌ای اومده که کارخانجات دولتی 49 کارخانه شرکت بزرگ و مؤسسه بزرگ دولتی رو بیاید سهامش به کارگرا مردم بفروشید و سودش رو به مردم بدید. پس شد که هموشه شد که، یعنی مو به مو کاری که شاه کرد، انقلاب سفید. نگاه میکنیم که آقای خامنه‌ای دستورش میده، حالا شده چی؟ سهام عدالت. فرق نمیکنه تقسیم سود کارخانه ها یا سهام عدالت. حالا اگه سهام 1,000,000 رو بگیره، میگم یه مبلغ خاصی به اینا پول میدن، سود میدن. چرا؟ چون میخوان از وضع اقتصادی وحشتناک که امروز این بحران بیان بیرون و ترس از اینکه انقلاب بشه. یعنی درست همون اتفاقی که در زمان شاه افتاد که آقای این دیگه اصل تاریخی، حالا خواهش می‌کنم دوستان پادشاهی سلطنت طلب مشروط خواه سلطنت هر چی که دوست دارید، پادشاهی مشروط به جون من نیفتید، اون زمان آقای کندی از شاه خواست که اصلاحات در مملکت به وجود بیاره و یکی از شرایطش این بود، یکی هم شرایطش دکتر امینی بود که دیگه از سر و من از شمس دیگه دکتر امینی رو به سه تحمیل کردن به شاه که نخست وزیر بشه. برای اصلاحات ارضی و اصلاحات سهام کارخانه، سود کارخانه فلان، این زمانی بود که در واقع این شیشه انقلاب سه و شیش بهمن شکل گرفت. حالا درست اون بحران تقریبا اونجوری که اون موقع فشار کندی بود، البته تو داخلم کمونیست‌ها به اصطلاح فعالیت زیادی داشتن، مخالفین که کندی ترسید و به شاه گفت این کارا رو بکن حالا که انقلاب نشه، حالا اینها از ترس انقلاب و وضع مردم رفتن جای پای کارایی که شاه در گذشته کرده دارن میکنن. یادتون نره من دقیقا مطالعه کردم خدمتتون عرض کنم، سهام عدالت یعنی تقسیم سود کارخانه ها، حالا نه تنها به کارگرا بلکه به کسی که پول داره برن سهام بخرن، یعنی خصوصیش به اصطلاح به ظاهر کردن 49 تا رو. خب پس این دو تا از چیزایی که فورس ماژور، یعنی چی میگم، با سرعت عجیبی این چند وقته دارن میکنن، یکی بیان باز ترکیب کابینه و
وزارتخونه ها رو عوض کنن، برگردونن به زمان شاه، کما که قبلیش هم مثلا سازمان برنامه بودجه تو جمهوری اسلامی نبود، دو مرتبه سازمان برنامه بودجه رو درست کردن، حالا میخوان وزارت بازرگانی رو درست کنن، حالا میخوان انقلاب سفید دو مرتبه را بندازن. نکته چهارم که برای شما برای من خیلی عجیبه، یعنی دیدن که واقعا چاره ای نیست، باید برگردن به 40 سال پیش. نکته دیگه که این روزها خیلی مهمه در مورد حجابه، میگن آقا اصلا این بحث تازه به وجود اومده تو جمهوری اسلامی، چه میگن قرار نیست که، قرار نبوده از اول حجاب اجباری باشه و الان هم حجاب نباید اجباری باشه. برمیگردم به سال اول انقلاب، در تاریخ چندم بوده، 19 اسفند بود فکر میکنم، 19 اسفند سال 1358 آقای طالقانی یه مصاحبهش میکنن، آیت الله طالقانی، و میگه حجاب در جمهوری اسلامی اجباری نیست. بعد فردای اون روز خمینی میگه که حجاب اجباری، حرفای در واقع تایید میکنه حرفای طالقانی رو، میگه حجاب اجباری نیست در جمهوری اسلامی. حالا تا تو جمهوری اسلامی اومده، این 19 اسفنده، یعنی 26 بهمن 22 بهمن انقلاب شده، تقریبا 22 سه روز بعدش میگن حجاب اجباری یا نه، طالقانی میگه نه، طالقانی میگه نه، خمینی هم تایید میکنه. حالا میرن پلی چی؟ پلی آخوندی که رئیس مرکز تحقیقات زن و خانواده است، میگن آقا این دوتا داستان هست، هم امام فرمودن حجاب اجباری نیست، هم آیت الله طالقانی فرمودن، چرا پس حجاب اجباری باشه؟ ببین قرم قرمش داره در میاد. ایشون چی گفتن جواب دادن؟ چون میدونن که ناراضیت مردم، این حجاب اجباری، این نمیدونم پوشش مردمی که دارن تو سرشون میزنن دیگه، و این توی شرایط یکی از خطراتی که حکومت داره باش مواجه میشه، این که مردم روز به روز فشار بهشون بیشتر بشه، میخوان یه سوپاپی رو درست کنن که یه ذره مردم فراغت، یه ذره نفس راحت تری بکشن. حالا رفتن سراغ چی؟ که زنها حالا حجاب هم نداشتن. این رئیس مرکز تحقیقات زن و خانواده میگه درسته، آقای طالقانی گفتن و امام هم تایید کردن، اما امام توجه ها را به فلسفه حجاب جلب کردند. یعنی گفتن درست میگه آقای طالقانی اجباری نیست، ولی حجاب هم یه فلسفه ای دارن. اما مردم الان عده‌ای به گونه منعکس میکنن یا صحبت های امام منعکس میشود که گویا امام گفتن حجاب اجباری نیست. پس داره در واقع یه عده‌ای دارن این صحبت های اون زمان اول ماه اول انقلاب رو دارن بیان میکنن بیرون میان، اجازه بهشون دادن بیارن بیرون صحبت کنن، کی میتونه الان بگه آقا حجاب اجباری است یا نه؟ پس بهشون اجازه دادن، برنامه است که سر مردم باز با این حجاب که داره حجاب از بین میره، حجاب اجباری داره از بین میره، داره گرم میکنن. میگه که اما این صحبت امام را به گونه‌ای دارن منعکس میکنن که حجاب اجباری نیست. بعد دیگه این آقای رئیس حجاب، خانواده و زن و حجاب و اینا و این مسائل، دیگه دنبال قضیه نمیره زیاد، یعنی چشش نمیده، ولی یه شرط میذاره، میگه خیلی خوب آقای طالقانی گفته امام تایید کرده، ولی باز به فلسفه حجاب هم توجه کرد، چشم به فلسفه حجاب هم توجه میکنیم. شرط چیه؟ میگه که بزرگترین کشور شیعه در جهان کدوم کشوره؟ جمهوری آذربایجان. بیشتر از هر کشور شیعه داره، راست میگه، چون ما درکز مرکز شیعه تشیع جهانی، ولی که خب اهل تسنن هستن، سنی ها هستن و تعدادشون کم نیست، در که توی آذربایجان یه دست شیعه هم. میگه در این کشور یه دست شیعه، چون مثلا حجاب و این چیزا آزاد شده، همجنس گراها اجازه دارن تظاهرات کنن، پس بنابراین اگر ما حجاب را آزاد کنیم، یعنی در مورد مسئله حجاب کوتاه بیایم، باید زیر بار مسائل دیگه هم بریم. نه حاج آقا، تو اول اینو آزاد کن، حالا به مسائل دیگه رو ولش کن.
یعنی در واقع دارن در باز میکنن، جای صحبت رو باز گذاشتن، باب مذاکره و صحبت بر سر اینکه حجاب آزاد، اصلا صحبت از این صحبت کی صحبت از حجاب آزاد میکنه تو جمهوری اسلامی که نم چهار تا موت میاد بیرون میندازن اونجا که عرب نمیندازه. حالا بابش رو باز کردن، شرط گذاشتن آقا اگه شما فقط حجاب بخواید اشکال نداره، ولی چیزای دیگه نخواید، نخواید همجنسگرایی هم تو ایران آزاد باشه. نه بابا آزاد باشه نباشه که اونا دار کارشونو میکنن. آخه من نمیفهمم یعنی مثلا همجنسگراها این نیاز جنسی خودشون چیکار میکنن؟ خب بالاخره یه کاری میکنن دیگه، هستن دیگه، طبیعت دیگه. این انسان مثلا به وجود میاد که دارم ظاهرش زنه، خب باطنا مرده، یا برعکس ظاهرش مرده باطنا زنه، این خدا به وجود آورده دیگه. نه عملی جراحی میکنن بعضیشون دیگه. خب اینا چی کار میکنن؟ خب در خلوت کار خودشونو میکنن، در زمان شام کار خودشون آزاد دم کار خودشونو میکردن دیگه. حالا شما این حجابه رو فکری بکنید، بقیه شعار زیاد قصه نخورید. چهار پنج در واقع چیزایی که داره برمیگرده به زمان شاه، به قبل از انقلاب، یعنی انقلاب آخوندی در واقع یواشاش خوشو فهمیدن که آقا پوس انداخته یا ریشش در اومده، این کارش نمیشه کرد. چهارم توجه بفرمایید، یکی از نمایندگان مجلس که در دوره پنجم ششم رئیس در مجلس بوده، حالا آقای حالا اسمشو باز اسمشو بگم مجلس، آقای حالا باسمی یه چنین چیزیه یا آقای هستن، ایشون اومدن گفتن که ما میتونیم که شیر خورشید برگردونیم، آرم شیر خورشید رو میتونیم برگردونیم. میگه چرا؟ آقای غلام صدر ابراهیم با سلامی نماینده دوره پنجم ششم مجلس، یه آدم مسئول اومده نگفته ها. ببین همه اینا داستانش اینه، زمینه میسازن، نمیاد مثلا فکر کنید رئیس هلال احمر جمهوری اسلامی بگه آقا ما هلال احمر رو نمیخوایم، یا پرچم نمیخوام، یا هیچ فلان نمیخوام. یا آدمی که سرشناسه و یعنی مسئولیت نداره و اجازه بهش بدن حرف بزنه، میگه آقا ما یه اشتباه تاریخی کردیم، میگه ما اشتباه کردیم شیر و خورشید برداشتیم. میگه که این آرم شیر و خورشید که قبلا ما تو ایران شیر و خورشید داشتیم به جای هلال احمر دیگه، مثلا صلیب سرخ بود هلال احمر هم بود شیر و خورشید، یعنی تمام جهان مسیحیت صلیب سرخ بود، جهان اسلام هلال احمر بود، ایران تنها کشوری بود که آرمش نشانش برای اینجور کار خدمات انسانیش شیر و خورشید بود. و میگه ما اشتباه کردیم، ما توجه نکردیم این هلال احمر این نشان دوران عثمانی هاست و ما رفتیم خدمات بشر دوستان و انسانی خودمون زیر آرم و نشان امپراتوری عثمانی داریم این کاره میکنیم و این یک اتفاق حالا به هر حال یک اشتباه بزرگ تاریخی بود، یک غلط بزرگ تاریخی بوده، ما غلط کردیم کار کردیم. بعد این آقای نماینده سابق میگه که اما راه داره هنوز دور نشده، چون وقتی که ما گفتیم ما دیگه نمیخوایم شیر و خورشید رو، شیر و خورشید سرخ نمیخوایم، هلال احمر میخوایم، فدراسیون جاب یا به اسلام فدراسیون بعد فدراسیون صلیب سرخ و هلال احمر گفتش که ما این شیر خورشید نگه میداریم و هر وقت ایران تصمیم گرفت که برگرده میتونه این شیر خورشید از خودش داشته باشه. بنابراین الان موقعیه که ما بریم سراغ فدراسیون جهانی صلیب سرخ و هلال احمر و شیر خورشید بگیم ما میخوایم هلال احمر رو نمیخوایم، شیر خورشید رو میخوایم. چرا؟ چون شیر خورشید ما ول کردیم، گروه های اپوزیسیون و گروه های منافق از این شیر خورشید دارن سوء استفاده میکنن. بنابراین ما باز هر چی زودتر مجلس کاری بکنه تصویب بکنه که به جای هلال احمر که آرم عثمانی هاست، امپراتوری عثمانی بوده، ما برگردیم شیر خورشید بگیریم. که چی؟ دلیلش چیه؟ که اگر عوض شود و مجلس موافقت کند، حتی میگه اون یک تخلف، یک قفلت تاریخی رو با سبب شدیم و باید از قفلت تاریخی ما برگردیم و بگیم اشتباه کردیم. اگر اشتباه قبول کنیم مجلس موافقت کند،
با استقبال گسترده مردم و ایرانیان و کسانی که دوست ندارن زیر بار نشان دولت عثمانی فعالیت کنن مواجه خواهد شد و این تغییر با اقبال جهانی روبرو می شود. یعنی میگه آقا مردم خوشحال میشن، مردم از این هلال احمر بدشون میاد، از این باید بریم دنبال شیر خورشید، میخوای مردم رو خوشحال کنید، میخواید که جلوی به اصطلاح منافقین و مخالفین هم بیستی، بگید ما یه قفلت تاریخی کردیم، برید دنبال شیر خورشید. خب آقا همه چیز که برگشت، ما روز اول گفتیم همه چیز شما قفلت دارید میکنید، همه چیز دارید خلاف میکنید، همه چیز دارید اشتباه میکنید. حالا که به بنبست رسیدید، حالا که به تنگ را رسیدید، دارید برمیگردید به 40 سال پیش؟ یواش اما نگاه کنید 24 ساعته همه چیز داره عوض میشه. همه صحبت ها، اصلا صحبت هایی که داریم ما برمیگردیم به زمانی که مردم حنجره پاره میکردن، مینوشتن، مینوشتیم، میگفتیم که آقا چرش خوش عوض میکنیم. دلیلش چیه؟ چرا من حجاب سر مردم میکنید؟ من نگفتید حجاب آزاده، من نگفتید جمهوری، حالا همه برگشتن. چه ترکیب بود سازمان برنامه رو به هم میریزید؟ من میتونه یه رئیس جمهور بگه بودجه مملکت چجوری تقسیم بشه؟ یه سری آدمای فهمیده نمیدونم برنامه ریز میخواد بودجه رو تقسیم کنه، بده کی کجا چی میخواد؟ هیچ گوش نکرد. حالا یواش یواش داره برمیگردیم، زمان داره برمیگرده. ولی که بیشتر اوقات به نظر من این نوع چیزا دیره. همیشه یادم میاد وقتی اینجوری اتفاقات میفته با عجله میخوان برگردون همه چیزی که مردم میخوان بشه، یاد ماری آنتوانت فرانسوی میفتم که میگفتش که این مردم تو انقلاب فرانسه دور بر کاخ ورسایس فعالیت شعار میدادن، جیغ میزدن، داد میزدن. این چون آلمانی بود، زبان فرانسه درستی میدونست. اگه کندیم آقای خودش پرسید مردم چی میگن، و مردم میگن ما گرسنه ایم، نون میخوایم، و خب برن چک بخورن. و دیر بود، سرش داد. حالا به نظرم دیره. شما تو باید میبینیم بریم این کرونا چیه و مرتضای نازنین، مرتضای برجسته، خواننده محبوب شما و من در این دوران کرونا که بیشترین ضربه رو خورده چیکار داره میکنه. بیاریمش زنده روی خط، تصویر زنده مصطفی مرتضی عزیز رو انشالله امروز میبینیم. چند تا پیام میبینیم و برمیگردیم، با ما باشید. یک وکیل یک ایالت. دکتر مونا دلدار، وکیل تصادفات، با سابقه دریافت میلیون ها دلار خسارت از شرکت های بیمه در 15 سال گذشته. حضور وکلا و کادر ورزیده دفتر دکتر مونا دلدار به دنبال تصادف در بیمارستان، منزل و یا محل کار شما. همکاری با پزشکان حاذق و کارشناسان امور تصادفات. تا حق قانونی شما گرفته نشود، وشی پرداخت نخواهید کرد. بعد از تصادف فقط جزئیات آن را با ما در میان بگذارید. 844-688-9740. کافه قنادی بیژن. بیژن حرف آخر در ارائه بهترین شیرینهای ایرانی و اروپایی، بستنی و پالوده، زیباترین و خوشمزه‌ترین کیک‌های عروسی و تولد، انواع ساندویچ‌های گرم و سرد ایرانی. بیژن در محوطه هتل فرمانت سن‌حوزه در شماره 170 جنوب خیابان مارکت. تلفن کد 408-971-8000. شیرینی‌های بیژن همتا ندارد. آیا شما هم فرصت کافی برای آشپزی ندارید ولی غذاهای خوشمزه ایرانی را ترجیح می‌دهید؟ های هانی، امشب شام چی هوس کردی؟ امشب هوس خورش فسنجون کردم، مخصوصا دستپخت مامان. اوه اوکی، پس دیر نکنی. های مام. های پسرم، شام چی میخوای برات آماده کنم؟ مامان جان، من خورش قیمت دوست دارم. Is grandma gonna come over for dinner too? grandma چی دوست داره؟ فکر میکنم خورش قرمه سبزی دوست داره. آیا موقعیت شغلی یا کارهای روزانه تمام وقت شما را گرفته؟ برای تهیه غذای خانگی دیگر نگران نباشید. صدف
خوشمزه ترین غذاهای ایرانی را آماده کرده که کمتر از چند دقیقه می توانید انواع خورش، کباب و دیگر غذاهای ایرانی را با طعم خانگی بدون پرزرواتیو در محل کار یا منزل نوش جان کنید. بله، انتخاب صدف، انتخاب بهترین هاست. با سلام مجدد برمیگردم به خانه‌های پر از عشق و محبت و صفا و پاکی و یکرنگی شما خانم و آقای ایرانی هموطن بسیار بسیار عزیز و گرامی. خیلی خوب، در این قسمت از برنامه خواننده محبوب خودم رو دعوت کردم. حالا میدونم که محبوب شما هم هست، اصلا شک نده. به هر حال خواننده‌ای که من گفتم چندین بار گفتم خدمتتون، خواننده‌های زیادی به خاطر کرونا من زیاد میشینم یعنیش خونم دیگه، فیلم‌های فارسی زیاد نگاه می‌کنم که تا عمرم دو سه تا بیشتر ندیده بودم. حالا خواننده‌های ایرانی رو می‌بینم، با چند تاشون آشنا شدم، چون قبل از اینکه این کرونا بیاد من فقط خواننده‌های تو زمان مرتضی و گوگوش و داریوش من گیر کرده بودم، غیر از اونها من کسی دیگه در ایران نمی‌شناختم. و خب عرض کردم که عزیزترینش هم برای من واقعا بدون اغراق دارم میگم بیرون درواسی مرتضی عزیزی که واقعا رفیق منه، دوست منه. خوش آمدید جناب آقای مرتضی برجسته نازنین. مرسی عزیزم. سلام دلدار جان، انشالله که حال خوب. شما الان در شمال کالیفرنیا هستین؟ بله. واقعا خیلی جالبه. اولا اجازه بدید من خدمت بینندگان عزیز سلام کنم، درود بفرستم و آرزو میکنم که در این مقطع زمانی تو خونه خیلی درس ها گرفته باشیم. خیلی درس هم گرفتیم، همین بودن شما در اونور شمال کالیفرنیا و من در اینجا. اگه خاطرتون باشه برای یه برنامه شما پرواز میکردیم میومدین این طرف، بعد ما باید پا میشدیم میومدیم استودیو. اصلا همه چی عوض شده، همه چی بدون اینکه ما واقعا بخوایم در مسیر تعویض قرار گرفتیم و خودمونم الان نمیدونیم ما الان در مسیریم. درست. من و شما و بقیه اونایی که الان زنده هستیم دو بار، شاید هم بیشتر، ولی واقعا دو بار در مسیر تعویض کره زمین قرار گرفتیم. یکیش اینترنت بوده که واقعا زندگی مردم رو عوض کرد. درسته. خب کامپیوتر هم اینطور بود. مثلا کامپیوتر وقتی که اومدش، خب من بچه بودم تو ایران، دیسکای خیلی بزرگ، ولی به صورتی که خونه اومدش مسیر زندگی رو عوض کرد این سافرها. و از اون طرف اینترنت مسیر زندگی رو عوض کرد، شد اصلا یه دنیای دیگه ای شد. و الان میبینیم که یک ویروس کوچیک باز مسیر زندگی و روش حرکت کره زمین رو درست تغییر داده و اصلا یه داستان دیگه ای شده. درست. حالا مرتضی جان تو دوتا مثال زدی، یکی در مورد اینترنت و کامپیوتر گفتی. من یادم، یعنی بدون اغرابتون بگم، شاید اگه دقیقا درست بگم 35 سال پیش، 30 خورده سال پیش، من تازه این کامپیوتر اینا خونگی شده بود، من رفت منزل مرتضی جان بودم، رفتیم اونجا، به من نشون داد، گفت ببین این کامپیوتر رو من حالا میتونم نمیدونم این عکس اینجوری کوچیکش کنم، اینو دیزاین کنم. اینا من دیدم تو کامپیوتر داره به من نشون میده چه کارهایی میشه دیزاین کرد، که بعد گفت من میخوام که یه مثلا مرکز دیزاین و نمیدونم گرافیک و این چیزا درست کنم. بعد دیدم رفت. یعنی در واقع من هنوز تازه اولین بار بود که میدیدم با کامپیوتر چه کارهایی میشه کرد، یعنی واقعا با کامپیوتر خونگی. دیدم واقعا خودتو تو مسیر تحول زود خودتو جا انداختی و رفتی یه مرکز هم درست کردی. درست میگم؟ بله. خب من یه مدت خیلی زیادی تمام سی دی ها و کاست ها و طراحی مجلات و جلدها و این چیزها رو، ویدیوها رو، همه رو اون سازمان ما انجام میدادش. خب در واقع میگم با روز خودتو مطابقت میدی. تا اون زمان 35 سال پیش تا دیدی یه چیز تغییر داره میکنه، خودت انداختی تو همون مسیری که داری میگی. الان تو مسیر کرونا خودتو چجوری انداختی؟ چیکار داری میکنی مرتضی جان؟ ببین ستار جان، من قبل از اینکه بخوام به این سوال جواب بدم، تو من خیلی سوال جالبی کردی. من همیشه معتقد بودم که آب رو وقتی جلوشو میبندن بالاخره مسیر خودشو پیدا میکنه، از یه طرفی بالاخره میره. و همیشه در طول این چندین سالی که خب ما یه سری تو سرا در آوردیم تو تکنولوژی که ما یکم قاطی شدیم، در هر
موقعیتی که اتفاق افتاده در تکنولوژی، در حالا پزشکی، در اجتماع، هر چی که شده، یه سری بیزنس ها از بین میرن، یه سری چیزهای دیگه جانشینش میشه، جایگزینش میشه، و یه چیزایی که اصلا فکر شما نمی کنیم. مثلا وقتی که سی دی اومد، کی فکرشو میکرد حالا کاست از بین بره؟ وقتی خود کاست اومد، اصلا سفر رو از بین برد. در قسمت موسیقی دارم میگم، حالا در قسمت‌های دیگه هم همینطوره، در شما در استاک مارکت، در پزشکی، در نمیدونم تکنولوژی، در هر چی که شما فکرشو بکنین، وقتی یه تحول بزرگی انجام میگیره، یک سری از بیزنس‌ها از بین میرن، یه چیزای دیگه جانشینش میشه. الان با این ویروسی که اومده، دنیا دگرگون شده، و بدون اینکه، همین که عرض کردم خدمتتون، بدون اینکه ما بدونیم، یهو در جریان یک اتفاق جدید افتادیم که زندگیمون فرمش عوض شده، روابطمون عوض شده، برخوردامون عوض شده. من نمیگم بد شده، البته یه مقدارش هم خیلی خوب بوده. من حتی فکر میکنم این تنهایی که ما تو خونه داشتیم، همین تنهایی باعث بوده که بیشتر به دوستامون برسیم، بیشتر به فامیلمون برسیم، بیشتر صحبت بکنیم باشه. این تنهایی خیلی هم رنجاور نبوده. حتی خیلی مسائل دیگه‌ای که در کره زمین، در اقتصاد به وجود اومد، شاید بدم نبوده. ما باید میدونستیم، بشر باید میدونست که انقدر که به خودش قره شده بود و انقدر مسائل رو برای خودش آنالایز میکرد، یهو همه چیش به هم خورد و دید که نه، مثل این که باید یه جورای دیگه هم میشه زندگی کرد. ما الان میبینیم که واقعا شما الان اونجا نشستی، من اینجا، مثلا هیچ وقت فکرشو نمیکردی شما الان با مثلا اسکایپ یا سافرهای دیگه بشینیم با هم صحبت کنیم، یا مثلا الان وبینار مود شده. هیچ وقت هیچ کی فکر نمیکرد که آقا مثلا برم با اعضای شرکت خودم برم بشینم فقط با وب صحبت کنم، ولی الان خیلی راحت شده. برنامه تلویزیونی چند وقت پیش دیدم که داشتن با آقای مصاحبه میکردن، به هر حال با گرمکن نشسته بود، مجری تو خونه رو مبل اینطوری داشت مصاحبه میکرد. کسی فکرش نمیکرد. الان مسیر عوض شده و یه چیزای دیگه ای رو ما بهش عادت کردیم. اتفاقا چند وقت پیش داشتم میخوندم یه مسائلی، حالا قبل از اینکه این چیزایی که چند وقت پیش خوندم، هممون میدونیم سطح جون دیگه متخصص کرونا شدیم، دکتر شدیم، هممون جهان پس از کرونا رو بررسی میکنیم، هر کسی به نظر خودش یه چیزایی رو میگه. ولی اون چی که مسلمه، ما موسیقی در این راستا اولین لطمه رو خورده. حالا درسته که مثلا میخواییم بریم بگیم که خب رستورانی هم بستن، اونا هم لطمه خوردن، ولی بالاخره یه آباریکهی دارن، میتونن دلیوری کنن، میتونن حالا بعد از یه هفته آینده گفتن باز بشه، صندلی ها رو، میزا رو فاصله بذارن، برن مردم، حالا چقدر، ولی بالاخره کاسبیشون رو دارن، سوپرمارکت ها دارن، حتی مووی هنوز میتونه بره یه چیزایی تهیه کنه بذارن تو نتفلیکس رو نگاه بکنه. الان مشتری های نتفلیکس سر به فلک زده بعد از این قضیه کرونا. ولی موسیقی چیزی هستش که مردم باید از نزدیک بیشتر حسش بکنن. بزرگترین لطمه رو موسیقی خورده. الان شما در مارکت امریکایی که نگاه بکنین، خب میشینند خواننده ها دور هم دیگه، سه نفر چهار نفر یه پنلای میذارن، مثلا خانم لیدی گاگا میشینه و در طرفدارش و بینندش تمام دنیا هستن. اینا میتونن بگن که آقا جون ما مثلا هر نفری میاد $1 بده بیاد کنسرت لیدی گاگا رو در اینترنت نگاه بکنه. شما فکر کنید چند میلیون این کارو میکنن؟ $24 میلیون پول جمع کرده خانم لیدی گاگا از کنسرت اخیر. البته پولش رو دونیت کرد به کرونا. درسته. ولی شما حالا مثلا
اسپانیش ها در هفته گذشته این کار رو انجام دادن، چندی خواننده اسپانیش اومدن دوره هم جمع شدن، حدود 4.5 میلیون دلار پول جمع کردن برای کمک به کرونا. حالا برمیگردیم به جامعه ایرانی. ما یک جامعه ایرانی کوچیک در خارج از کشور داریم که همه رو حساب بکنیم حدود 5 6 میلیون هستن، خیلی زیاد اگر خوشبین باشیم. در داخل ایران حدود نزدیک به 80 میلیون ایرانی داریم. من خب همونطوری که گفتید یه مقدار همیشه فکر میکنم وقتی که یه اتفاقاتی میفته برای جامعه ما، یا اینکه من همیشه دوست دارم که برم ریسرچ بکنم ببینم چی کار میتونم بکنم که پیشبرد داشته باشیم و بقیه برای بچه‌هامون هم بتونیم استفاده بکنیم. اولین روزی که این اتفاق افتاد بلافاصله به ذهنم رسید که من در توی خونم یک دستگاهی هست که بذارم اینجا و بتونم از اینجا برنامه لایف پخش بکنم. اوکی. و خیلی هم امکانش خیلی هم راحت شد برام. بعد از اینکه ریسرچ کردم و سافت‌ورها رو دیدم، دستگاه‌ها رو دیدم، اینا دیدم کار خیلی راحته. خیلی راحت. ولی چجوری میتونیم زندگیمونو بگذرونیم از این راه؟ حالا ممکنه حالا یه مدتی مثلا فلان خواننده بیاد اینجا بشینه، ما با دوربینای مختلف فرض کنید از اینستاگرام یا از یوتیوب یا یه جاهای دیگه این برنامه رو پخش کنیم. کی میاد که چند میلیون داخل ایرانه که اصلا به طور کلی باید فراموش کنیم، واسه اینکه اینا نمیتونن تفلکی و پول بدن. درسته. اگرم بخوان مثلا بگیم آقا نفری یه دلار بدیم کنسرت مثلا خانم گوگوش رو ببینیم، چند داخل ایران که اصلا نمیتونن پول بدن، در خارج از کشور فکر میکنید چند نفر این امکان رو دارن که بیان تلفنشون رو بگیرن و بشینن که یک کنسرت بدون هیجان رو در خونه نگاه کنن. مثلا یه دفعه، حالا فرض کنید یه دفعه هم خوششون بیاد، دفعه دوم دیگه جذابیتی نداره. یا خواننده‌های دیگه، اینه که بعد فرهنگی مرتضی جان ببینید یه چیزایی هستش که از نظر فرهنگی برای ما کار نمیکنه. یعنی شما فکر کنید که این کاری که آمریکایی‌ها دارن میکنن، میبینید مثلا تفاوت آمریکایی که میگی لیدی گاگا 24 میلیون جمع میکنه، 6 تا 7 تا گروه مکزیکی 10 میلیون جمع میکنه، همینجا چون جمعیت مکزیکی هم کم نیستن که تفاوت فرهنگیه. ما این کارا به ما نمیاد. یعنی شما این کارو بکنید، ما آدمایی نیستیم که بیان به خاطر این مسئله پول بدیم. اینم تقصیر ما نیست، عادت نکردیم. ولی سطح جان یه مسئله در این مورد مسئله گفتم آمرتزش کار نمیکنه. درست. آره. خب اینو الان مسلمه، من خودم هم به این نتیجه رسیدم که از نظر درآمد و از نظر مالی کار نمیکنه. با این وضعیتی که الان وجود داره که گفتن تا فوریه 2021 مسابقات ورزشی و کنسرت ها فعلا موفق هست تا اینکه تکلیفش مشخص بشه ببینیم چی میشه. بنابراین کاباره ها مردم دوست دارن که بیان در کاباره مشروب بخورن، برقصن، نمیدونم بزنن، بکوبن، اینم که امکان پذیر نیست. حالا حتی اگر میذارم جدا بذارن، اینا باید بگیرن بشینن توی کاباره که اصلا در فرهنگ ما نیست. حالا در داخل ایران خب یه وضعیتی سالها داشتن و این کارها رو میکردن و میشینن که اونم داستان خودشه، ولی در اینجا برای گروه هنرمند از نوع موسیقی واقعا فاجعه اتفاق افتاده. درست. من میتونم بگم حالا ممکنه ستار جان بعضی از ماها یه پسندازایی داشتیم، یک زندگیمون یه فرمی بوده، حالا میتونیم یه مدتی رو بگذرانیم تا یه کاری پیدا کنیم یا اصلا یه دری باز بشه بتونیم کنسرتی بذاریم، برنامه‌ای بذاریم. حالا من می‌خوام همین یه فرصت مرسی ببخشید، من دیگه اوردم اینجا، من مجبور خصوصی چقدر می‌تونی اینجوری ادامه بدی؟ همین ببین، حالا میگم ممکنه که مثلا ممکنه 10 نفر 15 نفر یه 3 ماه 4 ماه 5 ماه بتونن ادامه بدن، مثال میگیم، حالا شاید هم بیشتر شاید هم کمتر. ولی شما فکر کنین یک سری کسانی دست اندر کار موسیقی ایرانی بودن که اینا با پولای هفتگی زندگی میکردن. درسته. مثلا یه سری از نوازنده ها
اینا با پولای هفتگی خودشون که مثلا فرض کنید در کابر تهران میزدن، در فلان جا میزدن، در یه برنامه عروسی میرفتن، یه خالتوری میرفتن، یه کاری میکردن، با همین پولای هفتگیشون زندگی میکردن. و اینا الان نه کار دیگه بلدن، نه پولی دارن. و الان درست دولت امریکا نفری 1200 دلار داره، ولی اکثر این بچه‌ها که با همین پولای هفتگی زندگی میکردن تکس درست حسابی هم پر نکرده بودن، نمیتونستن پر بکنن. نه این حقیقته. نه میدونم. ما باید حقیقتها رو قبول بکنیم و ببینیم که واقعا هست اینا. اینا نمیتونستن کاری بکنن. بنابراین ما جامعه ایرانی اینجاست که جامعه میاد به کمک. الان جامعه ایرانی من امروز جنابالی رو به همین دلیل رو بردم ازت خواهش کردم. گفتم بهرهای رفیق صمیمی من، نزدیکترین خواننده که باش رفیقم، همه دوستم، ولی خب واقعا با مرتضی رفیقم گفتم بیاد ببینم که خب وقت چیه، از درد دل خواننده ها چه مصیبتی گرفتار هستن، هستن اصلا مصیبت یا نه. و هر سوالم اینه مرتضی جان، به نتیجه چی کار باعث کرد؟ جنابالی رو آوردم امروز که به من بگید چی کار باعث بکنیم برای در یک همچین موقعیت هایی معمولا مردم هستن که دیگه به کمک میان، چون سالها و سالها با این نوازنده ها، با این ترانه سراها، با این آهنگساز ها، با این خواننده ها، با این موزیسین ها، تنظیم کننده ها زندگی کردن، زندگی کردن و لحظات خوششون و لحظات ناراحتیشون و لحظات تفریحشون و غمشون و همه چی رو با اینا زندگی کردن. درسته. الانه که این گروه احتیاج داره به مردمی که باید بهش کمک بکنن. حالا میگم باز یه عده‌ای هستن، خب یه کاری میتونن تا چند ماه زندگی بکنن، دووم بیارن تا اینکه این آب راه خودش رو پیدا کنه، حالا هر کسی یه مسیری پیدا بکنه و بره، حالا خدا کنه که دو مرتبه برگرده کار موزیک. ولی اینو بر این فرض میگیریم که یه سالی اصلا نیست، این یه سال داغون میکنه تمام این بچه ها رو. این ما الان در جلسه ای که هفته پیش با برای بچه های خودمون در هنرمند فاندیشن گذاشتیم، گفتیم که اگر میشه ما از مردم کمک بگیریم. آها. مردم بیان به ما کمک بکنن، به هنرمند فاندیشن کمک بکنن، و اون هنرمندهایی که واقعا احتیاج دارن، واقعا نون شبشون رو ندارن. الان هنرمندای من اسم بیارم، اسم که نباید بیارم، ولی اگر بیارم شما تعجب میکنی که مورگیج این ماهش رو نداره بده. تعجب میکنی، میگی مگه میشه این نداشته باشه؟ خب زندگیشو برای یک اصلی بعضیا بنا میکنن که شاید درست باشه، شاید هم نباشه، من کاری ندارم با اون مسائلش. ولی مد نظر من اون سری آدمایی هستن که هفتگی زندگی میکردم، با این پول در اومد نوازندگی دو شب یه شب سه شبشون زندگی میکردن، خرج خانوادهشون رو میدادن. اینا رو باید تا یه مدت کوتاهی، من نمیگم تا آخر عمر بهشون کمک بکنیم، اینا باید یه ماه، دو ماه، سه ماه یه کمک کوچیکی به اینا بشه تا بتونن این راه زندگیشون رو پیدا کنن. حالا یه کسی شاید بره اوبر میرونه، یه کسی بره نمیدونم یه کار دیگه ای بکنه. اوبر رفت این ساله ها. آره اوبر حالا من نمیدونم، به هر حال میگم این آبو که جلوشو میبندن یه راهی پیدا میکنه. حالا هر راهی در آینده بله آه. در این چند ماه آینده ما اینا رو فقط بتونیم یه کمکی بدیم اونایی که واقعا نیازمندن. باور کن بعضیاشون الان دیگه میخوام بندازنشون تو کوچه و اصلا درست نیست. و اینا خانواده ما هستن، تمام مردم ایران، تمام مردم ایرانیایی که در خارج از کشور به خصوص زندگی میکنن، باید الان یه رستاخیزی هستش که من واقعا از همشون میخوام که بیان و به این هنرمند فاندیشن هر چقدر میتونن کمک بکنن. تا بعد آقای سمنانی هم گفته هر چقدر که مردم کمک کردن دو برابرش رو میذاره. خب آره، ببین من اولا به خدمت بینندگان عزیز عرض کنم به هیچ وجه من و مرتضی در این مورد صحبت نکرده بود. اصلا من نمی‌دونستم که واقعا قرار یه چنین چیزی بوده، جلسه اصلا و ابدا من در این جریان نبودم و نیستم. بله درسته. من آقای مرتضی رو دعوت کردم که میدونستم که هنرمندان ما توی در واقع توی منگنه‌ای هستن، به طور هم تصوراتی که مرتضی الان تشریحش کرد چیزایی که در ذهن من بود، چون می‌دونستم آره یه دیگه امارتون جان شد به نزدیک پشت بودم، گفتم بهتر میتونم ازش ساعت کنم، اولا گفتم راحت تر میتونم باید ساعت که آقا چی کار شما میخواید بکنید، شما درآمد ندارید،
چیکار میشه کرد؟ حالا شما فرمودید که این مسئله رو در یه جای دیگه هم در مثلا خانه ای که هنر فاندیشن مطرح کردید و این مسائل اونجا مطرح شده. حالا خواستم خدمتتون عرض کنم که منم نگرانی همون شما هنرمندانی که در اونجا مطرح کردید بدون که بدونم این نگرانی داشتم. شخصا به عنوان ستار دلدار، به عنوان یک فرد، من آماده هستم که هر چیزی که شما دوست داشته باشید در این راه همراه شما باشم، کمک کنیم، همراهی کنیم به خودمون، به یاران هموطنانی که یک عمر ما رو شاد کردن. اینه خدمت خواستم بگم. من الان میگم چون قبلا هم برنامه قبلی نبوده که با هم صحبت کنم، حداقل من میتونستم وبسایت یا تلفن این هنرمند فاندیشن رو به دوستانتون بدم که این زیر بنزن، ولی من مطمئنم که بعدا این کار رو میکنم، میتونیم در فضای مجازی پخش کنیم و مردم باید هر چقدر میتونن از یه دلار تا هر چقدر میتونن، وقتی که یک جا جمع میشه اون موقع است که میشه واقعا کمک‌های ارزنده‌ای هر چقدر هم کوتاه باشه به این بچه‌ها انجام داد. من میدونم که وقت برنامه شما کوتاه هستش، ولی من گفتنی خیلی خیلی زیاد دارم. این آره دعوت می‌کنم حتما تو برنامه من دفعه دیگه داشته باشم، همین هم چهارشنبه هستم و با اطلاعات بیشتر، نمیدونم وبسایت، نمیدونم حسابی چیزی هست اینجا مطرح کنید، من خیلی خوشحال میشم. حتما این کار رو در چهارشنبه انجام میدیم. میگم این کرونا، من نمیدونم که حالا میگم همه متخصص شدیم که میگیم حالا اینطوری بوده، لابراتوار بوده، نبوده، هر کسی یه فرضیه‌ای برای خودش داره، حالا پشت قضیه چی هست من نمیدونم، نمیخوام هم اصلا اونجا برم، ولی اون چی که مسلمه روش حرکت کره زمین و مردمی که در روی کره زمین هستیم که ما هم جزوش هستیم کاملا داره متفاوت میشه و الان هم هست و ما الان باید به این مسئله توجه کنیم تا این برای بچه هایی که سالها باهاشون زندگی کردیم، باهاشون خاطره ساختیم، الان این چند ماهی که تا مسیر خودشون رو پیدا کنن نابود نشن. اوکی، چهارشنبه با همین مرتضی حتما در خدمت هستم. من با شما خدافظی کنم، بلکه نمیشه آخه مرتضی رو داشته وقت بودم که اولی آهنگ مرتضی نبینیم، هر چقدر کوتاه آقای مهندس اسی پخت کن یه چیزی از آقای مرتضی تا من بیام و برنامه رو ببندم. ممنون مرتضی جان، قربونت برم. خیلی ممنون، متشکرم، مرسی. چه حسی عاشقونه این روزا دل به تو میدم، همه حرفا رو علاقه است، این روزا هر چی که میگم، این روزا هر چی که دارم از محبت تو دارم، خدا اون روزو نیاره که بگی دوستت ندارم. ریزه ریزه آروم آروم عشق اومده توی دلامون، ریزه ریزه آروم آروم به هم عادت کرده دلامون، تا که اومدیم بفهمیم دیدیم عاشقی من دوتامون، دیدیم عاشقی من دوتامون. خیال من هر جا که میرم راحته، خیلی تو رو دوست دارم، قلبم روی این حالته، فکر نکنی که فاصله کم میکنه این حسمو، از همه میگذرم ولی دست تو میدم دلمو. ریزه ریزه آروم آروم عشق اومده توی دلامون، ریزه ریزه آروم آروم به هم عادت کرده دلامون، تا که اومدیم بفهمیم دیدیم عاشقی مرد و تامون. سپاسگزارم از شما که تماشاگر برنامه من بودید.
سپاس و درود به مهندس اسی حکیم‌زاده، کارگردان فنی برنامه امروز. من تشکر کنم اسی جان و همچنین سپاس ویژه دارم، سپاس بیکران و درود دارم، درود بی پایان بر ایزد یکتا که به ما جان داد تا فدای ایران کنیم. شب روزتون خوش. ATT وکیشن بفرمایید، خواهش میکنم. ATT در طول سال به دلیل داشتن قراردادهای انحصاری با معتبرترین شرکت‌های هواپیمایی جهان، مناسب‌ترین قیمت و راحت‌ترین سفر دور و نزدیک شما را فراهم می‌کند. آدرس وبسایت ما jimbank.com که 24 ساعته در اختیار شماست. آدرس ما 1413 وست‌وود بولوار، لس‌آنجلس، کالیفرنیا 924. برای تماس با